لوکس ترین رایحه‌ای که در 2 سال اخیر طراحی شده، آمواژ پرپس. این پرپس ساده هستش برای سال 2023، آمواژ پرپس 50 برای سال 2025. منظور از این 5 یعنی که قیمتش بالاتر رفته، در اینجا ماندگاریش بالاتر شده. جفتشون فوق‌العاده عالی، جفتشون به قدری خوشبوان که باورتون نمیشه. بازخوردی دو تا اتکلون بی‌نظیر هستش، قوقا میکنه. پرپس ساده از سری ساده بورژواز، پرپس 50 از سری طلای بورژواز. جفتشون هم 100 میل دارن. جفتشون توی گروه بویه شرق چوبی ان. نوت‌های جفتشون دقیقاً یکیه. جفتشون فلفل سیاه، فلفل قرمز، ترنج، وتیور، زعفرون، چوب آدیگالا، جیر استفاده شده داخلشون. ولی فرقشون اینه که جیر استفاده شده توی پرپس 50 یک مقدار بیشتر هستش و وانیل هم به مقدار زیاد توی نوت پایه پرپس 50 اضافه شده، واسه همین ماندگاریش بالاتر رفته. و این یه پرپس ساده ترکیب متعادلی بین ادویه و چوبه، ولی پرپس 50 همین ترکیب عمیق‌تر و پیچیده‌تر و قوی‌تر شده. این رایحه دوستان واقعاً بی‌نظیره.